اینا همش به خاطر به دنیا اومدن توه. عابده، اگه تو به دنیا نمی اومدی، نه من از بابا عصبانی می شدم، نه اینکه اون ازم دور می شد. اینا به خاطر وجود توه. عابده چی کار میکنی؟ اون خوابیده. من هیچ وقت باهات حرف نمیزنم و دوستت ندارم. عابده ولش کن. عابده آخه ببین داری چی کار میکنی؟ ولش کن دیگه. عابده داری بچه رو اذیت میکنی. این چه کاریه میکنی آخه؟ تو چه کار به بچه داری؟ وقتی این بزرگ شد بهش بگو من اصلا دوستش ندارم. باشه بهش میگم. سمی، خواستم بگم خواهر کوچیکت اصلا دوستت نداره. وقتی بیدار شد بازم بهش میگم این شیر پسر منه، اصلا از تهدیدهای تو نمیترسه. آبجی این چقدر خوش شانسه، چون نمیفهمه کیا رو از دست داده، فقط تو دنیای خودش غرقه. نه، اون خوب میدونه که تنها نیست. آخه چجوری بچه ها رو اینقدر دوست داری؟ من که دوستشون ندارم. مادر بودن تو ذات زن است. وقتی تو هم چنین موجود دوست داشتنی گیرت بیاد، خودت هم همینقدر بهش علاقه‌مند میشی. شاید دوست داشتن خود به خود به وجود میاد. فراز اومد، من میرم ببینم. دیدن کی اومدی؟ داداش ابرار که دیگه تو این دنیا نیست. اوه، نکنه از طرف دفترش اومدی، مگه نه؟ چطوری آبده؟ غمه به این بزرگی سرت اومد، من نمیدونستم. ببین پسرم، بهتره برین داخل حرف بزنیم. دم در اینطور حرف زدن خوب نیست. بفرما. بفرمایید داخل. میتونید کنجکاویتون رو برطرف کنید. بفرمایید، من ازتون پذیرایی میکنم. بفرمایید. دختر یه زبون دراز. اینکه اینقدر زبون تند و تیزی داشتی رو میدونستم، ولی اینکه اینطوری بخوای یکی رو سر جاش بنشونی حتی فکرشم نمیکردم. متأثر شدم. دلیلی نمیبینم متأثر بشی. وقتی من عصبانی بشم دیگه مراعات کسی رو نمی کنم. چه دلیلی داره برای یه موضوع به این کوچیکی اینقدر عصبانی بشی؟ تو نیومده بودی به من کمک کنی؟ تو نه شما. بی خیال، این که چرا این حرفو میزنم و بعداً توضیح میدم. باید در مورد قتل بابات حرف بزنیم. بریم. فهیمه، واقعا شانس دختری داداش ابرار خیلی خوبه. یکی اون روحامه که از خانواده بزرگ و پولدار و سرشناسیه. دلش از محبت و عشق مؤمنه پر شده. حالا هم این دومی که آسمون رو لمس میکنه. اون وقت دختر بدبخت من نیلا سادله و احمقه، هیچ کاری ازش بر نمیاد. به خدا اگه یه بار تا حالا خواستگار اینجوری براش اومده باشه. اینو بدون زیبا، این پسرایی که از این خانواده‌های بزرگ هستن اصلا اهل ازدواج نیستن. اینا اینجور دخترها رو احمق میسازن. میدونی چه جور میپسندن؟ دخترایی که روشن فکرندن، عین حال احمق و دیوونه.
که اگه یه وقت اتفاقی براشون افتاد این دختر رو کسی رو نداشته باشن که ازشون حمایت کنن. من خودم از این مدل پرونده ها زیاد دیدم. بهت بگم یه روزایی از همین دختر رو پیش خودم می اومدن، فرداشم تمام نشونهای گناهشون به خاطر من پاک می شد. توبه کن. این چه جور کاریه که میکنی؟ از خداوند طلب بخشش کن. خیلی گناه بزرگی، اصلا میدونی فهیمه؟ وای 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 وای، خیلی گناه بزرگه. من چرا فکر کنم؟ مگه با فکر من جامعه عوض میشه؟ اونایی که گناه میکنن باید فکر کنن. من که فقط گناه دیگران رو تمیز میکنم، همین. متوجه نیستی؟ اونی که به بهونه سفر از خونه رفت، خودت که شاهد بودی، با خودش پسر آورد. اگه این کارو نایلا میکرد قسم میخورم که نمیذاشتم پاشو تو خونه بذاره. بی خیال زیبا، این حرفا رو نزن. وقتی حرف بچه خودت باشه هیچ کاری نمیتونی بکنی. حالا من یه چند روزی رو صبر میکنم، بعد ببین چه جوری از موهاشون میگیرم و با یه تیپو از خونه میندازمشون بیرون. بذار وقتش برسه. یه وقتی این اشتباهو نکنی ها. تو نمیدونی داداش ابرار تو این محل چقدر آخه آبرو داره. اگه این کارو انجام بدی اون وقت اهل محل ولکنه نیست. یعنی من خودم تو این محل آبرو ندارم که اینا هر کاری دلشون خواست بکنن؟ امکان نداره. میدونم با اهل محل چی کار کنم. تو میوه تو بخور، ول کن این حرفا رو. اصلا به این حرفا با دقت گوش نمیکنی که چی میگم. بی خیال ولش کن. نمیدونم این پرتقالا چرا این روزا خراب شدن. ظاهراً به نظر نمیرسه که قتل باباتون برنامه‌ریزی شده. به نظر میاد یه درگیری خیابونی بوده. برای بستن اینجور پرونده ها پلیس خیلی دست به بازی داره. یه عموی پلیسی دارم ولی باهاش ارتباطی ندارم. ولی حالا باید بریم ببینینش. حالا که شما میگین حتما میرم دیدنش. آبده، برو براشون چایی بیار. شما چیزی میخواین به من بگین؟ شما میخواین با آبده ازدواج کنین؟ الان؟ الان نه، بعد مراسم 40 پدرم. اگه تو این دوره خانوادتون رو بفرستین خواستگاری اینطوری خیلی بهتر میشه. من که با این ازدواج هیچ مشکلی ندارم. میمونه حرف مامانم که جوابشو میدونم. قطعا اونم مخالفتی نداره. اگه نظرتون عوض شد چی؟ راستش من همیشه به ثابت کردن اعتقاد دارم. چیو میخواین به آبجی من ثابت کنین؟ ایشون که ثابت کردن، فقط با یه تماست اومدن اینجا. آدمای درستونایین که پنهونی و یواشکی نمیان. آبجی، شما دیگه ازم عصبانی نیستی؟ نه، امروز برای اولین بار کار خیلی خوبی کردی. چایتون سرد نشه، منم میرم غذای سمیو بهش بدم. گرسنه شدی عزیزم؟ داداشت خیلی کوچیکه. تا جایی که من میبینم این بچه میتونه تو زندگیتون تأثیر منفی داشته باشه. امروز اولین باری بود که بغلش کردم. این داداشم تمام خوشی زندگی آبجیمو ازش گرفته. اونایی که این بچه رو برای عصای پیریشون به دنیا آوردن خودشون تو این دنیا نموندن. زندگی همینه دیگه. به یه چیزی فکر میکنی یه چیز دیگه میشه. دیگه نمیدونم چه اتفاقی قراره بیفته. تو نگران نباش. همین که پرونده بابات حل بشه برای مومنه هم یه کیس مناسب پیدا میکنیم. خیلی ممنونم ازت که به ما اینقدر کمک میکنی.
چایی بخوریم؟ به به، چه روزی. امروز این چایی خوردن داره. ببینم این مزهش چطوره. هی مومنه، باید بری بیرون خریدای خونه رو بیاری. از بس از خوردم دیگه واقعا حالم داره بد میشه. آهان، شیرم حتما بگیر. باید شبا بعد از خوردن داروهام حتما یه لیوان شیر گرم بخورم، برام واجبه، وگرنه فشار خونم میفته و حالم خیلی بد میشه. چی؟ من بیارم؟ ولی بابا تمام پولا رو پیش شما میذاشت. به من که هیچ پولی نمیداد. همون یه مقدار پولی هم که داشتم برای سمی وسایل خریدم. بله. حالا دیگه بعد مرگ بابات همه تقصیر افتاده گردن من؟ آره؟ ها؟ تو چی فکر میکنی؟ نکنه با خودت فکر کردی من داروی باباتو مصادره کردم؟ خودم هیچ کاری ندارم. در ضمن خانم، تو که خیلی خوب باباتو میشناختی، در جریان بودی که اون آدم چقدر خسیس بود. حساب پولایی رو که میداد داشت. پس دختر جون، پیش من پولی نیست، همش توی جیب خود بابات بود. حالا خدا میدونه پولا کجا. حواست باشه پشت سر بابام حرف نزنی. مگه بهت چی گفتم؟ فقط در همین حد گفتم که بابا خرج خونه رو به شما میداد. که اینطور؟ پس یه کاری کن، کفشاتو در بیار و بزن تو سر من. میتونی از موهام بگیری، از خونه بیرونم کنی، پول پیشم نیست و خرج شده. تو بگو چی کار کنیم؟ چی کار میتونیم بکنیم؟ هیچ کاری نمی کنیم. به زندگی ادامه میدیم. با شکم گرسنه زندگی میکنیم، حداقل دستمون رو پیش غریبه و آشنا دراز نمی کنیم. همینجوری میشینیم. دلیلی نمیبینم که بخوای اینجوری به من تیکه بندازی. من قبل ازدواجم برای خودم رئیس بودم. تو خونم لذت دنیا رو میبردم و کارم داشتم. فقط مسئولیت قاسم با من بود. با اومدنم به اینجا برعکس مسئولیتام زیادترم شد. حالا شکم این سه یتیمو چجوری سیر کنم؟ همتون بلای جونم شدین. از یه طرفم تو عدم، شما خجالت نمیکشین؟ بذار عدم تموم بشه، میرم یه جایی کار میکنم تا بیارم شکم شما رو سیر کنم. الان از کجا پول بیارم؟ بابا بود حداقل پیش مهمون آبروداری میکرد. اگه نمیتونین آبروداری کنی حداقل ساکت بمونی، به خاطر شما رفت. خب خدا رو شکر که بالاخره از خونمون رفتنی شد. ها؟ خوب گوش کن دختر جون، مهمون برای 1-2 ساعته، نه اینکه بیا 4-5 ساعت برای دلت بشینه. بگی ببینم این بی‌حیایی بودنتون رو از کی شروع کردین؟ شما هم که بزرگی بالا سر ندارید. نمیفهمم از دست شما برم به کی شکایتتون رو بکنم. تو فامیلتون هم اگه بزرگی بود اون وقت میدیدم که چطور این کارای بی‌شرمانه رو انجام میدادین. اگه فک و فامیل بیداشتیم شما الان تو این خونه نبودیم. چون اگه تو خونمون بزرگتر بود اون مانع اشتباهات بابام میشد. این خواهرت زبانش خیلی تنده. نمیدونم مامانت سر این چی خورده که اینجوری بار اومده. ها؟ اصلا تو حرف کم نمیاره. ببینین، من خیلی دارم مراعاتتون رو میکنم. پس برای شما بهترین کار اینه که اسم مامان منو با احترام به زبون بیارین. چرا؟ چرا باید به مامانت احترام بذارم؟ ها؟ مگه من بهش فحش شدم یا چیزی بدی گفتم که تو بهت برخورده؟ ای خدا! من این زمین رو اینجوری از زیر پات میکشم بیرون که همه عمر یادت بمونه. خجالت نمیکشه؟ آره بشکونشون، اینا که مال باباتن دیگه. با شکوندن بشقاب کاسه میخواد زورش رو به من نشون بده. انگار که من این چیزا رو بلد نیستم. خجالت نمیکشه؟ اینم که سرد شد. کی میخوره؟
آبده یه چیزی بگم اگه ناراحت نمیشی. چی بگین؟ به نظرم رفتار همسر دوم بابات اصلا خوب به نظر نمیرسه. منظورم اینه که یه عضو جدید تو خانوادتون اومده. پلیس میتونه به اون خانوم مظنون بشه. به اینجاش فکر نکردم. خوب میدونم که غمت خیلی بزرگه و به جای اینکه تو خونه بشینی مثل بدبختا گریه و عزاداری کنی، داری دنبال قاتل بابات میگردی. این پشت کارت رابطه ما رو قوی تر از قبل کرد. رابطه ما؟ آره؟ من با مومنه در موردش حرف زدم. نکنه تو اعتراض داری؟ ممکنه داشته باشم. تو خیلی با پشت کار رو در این حال پیچیده هستی. خب الان میریم کلانتری. این قضیه از خواسته من کاملا جداست. بریم داخل. همه چی خوبه روحام؟ واسه چی؟ نمیدونم، اما با دیدنت اینجور به نظر میرسه که انگار علاقه نداشتی با من خرید بیای. حتی از چهرت همه چی رو میشه واضح فهمید که تو با اینکه کنارمی ذهنت پیش من نیست. من نمیفهمم ما دوتا کی قراره کنار هم احساس خوشحالی کنیم. میدونی چیه فزه؟ به نظرم این که بخوایم در کنار هم خوشحال باشیم به زمان خیلی زیادی نیاز داره. تو عجله داشتی. خب منم مخالفت نکردم. ربات نیستم که احساساتمو با یه دکمه روشن کنم. لطفاً تلاش کن درک کنی. به نظرم باید به این رابطمون یه خورده زمان بدیم. ما نه، بلکه تو. روحم راجبه تو چیزی نمیدونم، اما من تو زندگیم به جز تو به هیچ پسر دیگه ای حتی فکرم نکردم، چه برسه به این که بخوام باهاشون قرار بذارم. البته اینجوری نیست که پسرای دیگه نمیتونستن وارد زندگیم بشن، اما من همیشه منتظر تو بودم و به تو فکر میکردم. درک میکنم نادیده گرفتن تو اونقدرم راحت نیست. وقتی این حرفو قبول میکنم که دیگه نادیده گرفتن منو تمومش کنی. ولی من همیشه تو رو اهل عمل میدونستم. اگه من اهل عمل نبودم که الان اینجا کنارت نشسته بودم. آره اینم هست. باشه، تو برنده شدی و من باختم. درسته؟ خیلی دوست دارم از تو برنده بشم روحام، اما من آدمای بازنده رو هم دوست ندارم. تو چی فکر میکنی؟ یعنی من از مسئولیتم فرار میکنم؟ مشکل همینجاست. من نمیخوام مسئولیتت باشم،
بلکه میخوام تو اولویتت باشم. بی خیال فراموشش کن. فکر کنم دیگه باید بریم چون تو همینجوریشم به همراهی کردنم علاقه نداشتی. مگه چیزی نمیخوری؟ مگه برات مهمه؟ بالاخره فرصت کردی پیش من بیایی ها؟ اون بیرون که بودم این آبده رو با یه پسر دیگه دیدم. اینجا چه خبره خاله؟ چرا به من راستشو نمیگی؟ فکر کردی نمیدونم داری منو بازی میدی؟ یعنی انتظار داری من با دختری ازدواج کنم که قبلش با یه پسر دیگه بوده؟ اینقدر هرس نخور پسر. انگار اون پسر برادرزاده یه سرهنگ و سرگرده که باهاش این ور اون ور میره. میخواد تو پرونده آقا هبرا بهش کمک کنه دیگه. این پلیسا اصلا قابل اعتماد نیستن خاله. من ازشون خوشم نمیاد. الکی فقط تو دادگاه و کلانتری ول میچرخن. تو تموم روز تو خونه چیکار میکنی خاله؟ نمیتونی یه وجب دختر رو کنترل کنی؟ هیچ کاری ازت بر نمیاد. هی مراقب حرف زدنت باش. اون کجاش یه وجب دختره؟ یه دختر بزرگ و بالغه. تازه‌ش هم مگه اون از من اجازه میگیره میره بیرون؟ ها؟ مگه من چی کاره اون میشم زن دوم مرحوم باباش. بهش چی میگن؟ بیوه. آره عمو بیوه. من فقط از این میترسم که این آدمو قراره دستمو بگیرن از این خونه بندازنم بیرون. نه شوهر برام موند نه خونه ای. اینم شد زندگی. الان سند خونه کجاست؟ میتونیم سند رو به نام تو بزنیم. برام بیارش. مگه تو زنش نیستی؟ حتی اگه بیوه باشی ها؟ عجب. میبینم از بیوه شدن من خیلی خوشحالی. قشنگ معلومه ها. بیوه. ولی سند پیش من نیست. اما قاسم یه مشکلی هست. چی؟ میدونی سند خونه نه به اسم آقا ابرار ثبت شده نه به اسم من. میدونی در واقع سند رو به اسم اون زن مرحومش کرده. بعدش هم به اسم این دختراش. به ما هم که چیزی نمیرسه. حالا بگو باید چی کار کنم؟ راستی خاله، تو اون روز به هم یه چیزی گفتی که این عابده خیلی دختر بد دهن و بد اخلاقیه. ولی مؤمنه اون که هیچ نقصی نداره. انگار اون برای من ساخته شده. من میخوام با مؤمنه عقد کنم. تمام. مؤمنه زن من میشه. خونه هم که به اسم خود مؤمنه است. خونه مال کی میشه؟ ها؟ مال خواهرزادت میشه خاله. اون وقت زندگی تو هم با آرامش میگذره. ما دوتا چه زوج خوبی میشیم خاله. دیگه میتونیم یه زندگی راحت داشته باشیم. فقط تو سر یه فرصت مناسب ازدواج ما دوتا رو فراهم کن. عجب حرفی زدی. خواهی بی غیرت هنوز جلو پدرش نگذشته تو فکر ازدواج به سرت زده. واقعا خجالت نمیکشی؟ گوش از اینجا. پس من چی کار کنم؟ تا چلو منتظر بشینم؟ تو هم که کل روز پارو پات میذاری و مشغول بازی هستی از تو هیچ خیری نمیرسه. من میرم. همینجوری سرشو پایی میندازه و میاد میگه منو داماد کن. من خودم از ازدواج چه خیلی دیدم. بیوه شدم و نشستم. نه خونم معلومه نه آیندم. احمق. بازیمو میکنم. حالا که بهم تیکه انداخت حداقل تمومش میکنم.
هدفش چیه که همه وسایل بابا رو پیش خودش نگه میداره؟ الان میرم ازش میپرسم. نه، من باید درست از عقلم استفاده کنم. چی شده آبجی؟ چرا در رو قفل کردی؟ همه چی خوبه؟ کسی اومده بود؟ نه، کسی نیومده. داشتم سمیو میخوابوندم. میدونی دیگه به کسی اعتمادی نیست. هر کسی ممکنه هر لحظه بیاد. خونه ی بابا جایی نیست که هر کسی سرش رو بندازه و بیاد. اینجا خونه ی ماست. آبجی تو هم هر چه زودتر این زنو از خونه بنداز بیرون. نه، الان نه. منظورت چیه؟ یعنی میخوای تو این خونه نگهش داری؟ نه، ببین عدش هنوز تموم نشده. اینجوری الکی ما هم گناهکار میشیم. تو از چی میترسی؟ از چی باید بترسم آبده؟ فقط ببین هرچی هست اون تو عقد بابا بود، مگه نه؟ زن بابا بود. پس اون این حقو داره که تا تموم شدن عدش تو همین خونه بمونه. همین، دیگه چیزی نیست. تو نه تنها از چهره بلکه اخلاقت هم شبیه مامانه. باشه، درسته هستم، ولی در این مورد نمیتونم کاری بکنم. تو اینو به من بگو که تو پرونده بابا جای پیشرفتی هم هست؟ آره، جای پیشرفتی هست. فراز فکر میکنه که بابا هدف قرار گرفته و شکشم به این خانم محترمه. این چیه؟ شما همه حقوق رو پرداخت کردین؟ اما به حساب کی؟ امضاش اینجا موجوده. تمام حقوق رو به خانم فهیمه ابرار پرداخت کردیم. در واقع شرکت ما در این زمینه ها هر حقوق قانونی که متعلق به بیوه ها باشه رو به موقع پرداخت میکنه. به نظر میاد مادرتون بهتون چیزی نگفته. اون مادر من نیست. اگه اون واقعا حرمت این کلمه رو میدونست، من اینجا دست خالی روبروتون نمیشستم. ممنون. خواهش میکنم، خوش اومدین. بابا دلم میخواد که منم بمیرم، اما عابده و سمیو چطور با این زن تنها بذارم؟ نمیدونم با چه هدفی اومده خونم. شما که اصلا به من فکر نکردی، ولی من فقط به فکر بچه هاتون هستم.
چطور زندگیمون یه دفعه اینقدر دچار مشکل شد؟ من هیچ وقت فکرشم نمی‌کردم. فیزی دخترم اینقدر ناراحت نباش. چه شده؟ عمه به نظر من وقتش رسیده که یه حرکت جدی‌تری بکنید. من که فکر نمی کنم اون دختر از زندگی روحان بیرون رفته باشه. شما اصلا میدونین وقتی من با روحام هستم چه حس و حالی بهم دست میده؟ یه جوری به نظر میرسه انگار اون کنارمه ولی روحش پیشم نیست. بلکه فکرش پیش اون دختر است. در ضمن میدونین اون این روزا چه بهونه جدیدی پیدا کرده. همش گیرای علکی میده. فزه اینو نپوش، اونو نپوش، اینو نبین، اونو نبین. حتی طرز فکرشم داره شبیه اونا میشه. من دارم دیوونه میشم. توی این مسئله روحام تقصیری نداره فزه. این خاص عرفان بود که روحام با اون دختر ازدواج کنه. من خیلی تلاش کردم که متقاعدش کنم ولی به حرفم گوش نداد. همیشه بهش میگفتم با اینجور آدمو رفت آمد نکن، هیچ منفعتی برای ما ندارن. حالا ببین اونایی که تا دیروز تو خونه سرایدارمون بودن امروز میان کنارمون میشینن. عمه شما که اونا رو از خونتون بیرون انداختید، حالا چطوری از دل روحان بیرون میندازید؟ دخترم تو نگران نباش، روحان خیلی لجبازه ولی خودسر نیست. من فقط اینو میدونم که اون گیجه. ولی من اصلا نگران گیج بودنش نیستم. تو فقط خودتو برای ازدواج آماده کن. من دیگه نمیخوام ازدواجتون از این بیشتر به تأخیر بیفته. همه شما هم جالبینا. به من بگین بدونم همین که شما به روحان بگین یعنی ازدواج قبول میکنه؟ اوه فراموش کردم. مگه خود شما نبودین که به روحان قول دادین که پسر دوست داشتنیم؟ من دیگه اذیتت نمی کنم. دیگه تو هیچ کدوم از تصمیماتت به هیچ عنوان دخالت نمی کنم ها؟ آره دخترم، ولی وقتی سر خونه زندگیش بره دیگه اذیت شدنشم تموم میشه. من امروز باهاش صحبت میکنم. تو فقط باید حواست به این باشه که کجا میره و کیا رو میبینه. اینا دیگه الان مسئولیت توئه. پسرمو با محبت مدیریت کن. این پسرت انقدر پشت سرت گریه کرد که خوابید. عجب بچه ایه. همین که یه ذره ازش دور باشی دلش تنگ میشه. بچه است دیگه. چون مامانشو هیچ وقت ندیده برای همینه. هر کی هم مثل مامان بهش محبت کنه وابسته اون میشه. باشه مادر دلسوز. خب حالا بگو حقوقو گرفتی؟ پول برقو باید پرداخت کنیم. پول گازم از 2 ماهی که پرداخت نشده. خانم فهیمه ابرار اون حقوقو کامل گرفته. چی؟ چه بیشوره. من دیگه این دفعه میکشمش. بشین ببینم. تو هر چقدر سر و صدا را بندازی اون زن محتاطانه رفتار میکنه. ما باید با سیاست باهاش رفتار کنیم. واقعا که آبجی با وجود این همه کاری که کرده باز میگی با سیاست رفتار کنیم؟ هر کی همونطور که لیاقتشو داره باید باهاش همونطوری رفتار بشه. یه بارم و عرفانم همین حرفو زد که دشمن هر چقدر کوچیک و پست باشه ما هم باید طبق همون باهاش رفتار کنیم. کاش بابا حداقل یه بار حرف عمو عرفانو قبول میکرد. اون وقت مجبور نمیشدیم این زنو تحمل کنیم. آبجی عمو عرفان کجاست؟ اون دیدنمون نمیاد؟ نه اون تشی جنازه بابا هم نیومد. اون روز نامزدی روحان بود. روحام هم نیومد. پس
اون عشق و عاشقی که ازش دم میزد چی شد؟ یعنی به این چیزا هم دیگه فکر نکرده بود؟ هیچ کسی به فکر کسی نیست. सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे